can help me, ma'am. What do you know? There's more than one urban legend about the cult of the word. The murder cult used these tunnels for their ritual sacrifices. They say the cult reenacted the murders in Alan Wake's crime books. That Wake was even involved somehow, under a false identity, Mr. Scratch, which is, of course, a nickname for the devil himself. It was disturbing finding myself in the story this way. But I was desperate, and it felt right for the story. نشونه بیشتری باید پیدا کنم. فلش لایت رو خاموش کنیم بهتر میتونیم فرار کنیم از دست این. حالا میتونیم باز یه داستان دیگه بنویسیم. I could imagine this murder cult performing their macabre acts beyond the collapsed tunnel. The cultists laid the Casey novel onto the altar with reverence. Their twisted Bible. یا باید مردر کالت رو انتخاب کنیم یا میسینگ اف بی آی. هر کدوم هم انتخاب میکنیم اتفاق خاصی برای من نمیفته. بذار اینو ببینم. search for the call find the activity tunnel. پس بزنیم مردر کالت بعد بریم سرچ کنیم. شاید اصلا دیگه باید بریم سرچ کنیم. آقا باید بریم سرچ کنیم. ببینیم چه خبره. جوری که باشه ما رو نمیدن ها. خیلی عجیبه که از اینجا دوباره در میایم همونجا. The water was gone. The way forward was open. احتمال نباید میومدیم اینجا رو میگشتیم. Someone was humming. Was it worth the risk to go see who? نقشه سابوه برداشتیم. نقشه مترو رو میزنم. خاموش نکن لایتو بابا خودم. بزنم تو حالمه. غیب شد بیناموس. خواستم بکشم جا بفز ناموس. من امثال شما رو خوب میشناسم بچه خوش. باز اینجا یه کویک سیو داریم. چی؟ You need help. Good luck. خدا به خیر بگذارن بچه ها. The train blocked my way forward, but it was here for a reason. It had a role to play. خب ریرایت واس باید بریم دنبال کالت. یه لام فکر کنم اگه پیدا کنیم باز میتونیم راهو تغییرش بدیم. نمیدونم احتمال زیاده.
I had a new scene to use. A new حالا setting. باز یک سین جدید داریم ها. This thread fit the scene. The cult poured the gasoline over the train car. An iron cage that would soon become a coffin. اینقدر اصلا بازیش درگیر کننده است که من حواسم نیست که ویدیو دارم میگیرم. خب همینجوری خوبه دیگه، میریم به بازی. مثل نقل و نبات باز داریم تیرا رو هدر میدیم، یه جا کار دستمون میده. با فرار کنم دستشو. This is where the history of the cult gets genuinely disturbing. The cultists tracked down the torchbearers living in the tunnels. They locked the poor folks up in a derailed subway car, doused it in gasoline. Yeah. Charming. It turns into a bit of a ghost story after that. They say the dark smoke from the fire still roams the tunnels searching for new victims to devour. There are no happy endings in this city. The story thread felt important. I could use it in one of the scenes I found. حالا باز میتونیم از اینم استفاده کنیم. I had a new idea, a new story thread. اینجا نیو استوری شده A sick and twisted story. و راه باز شد. The subway car had become a burnt husk. I could get through it now. اوه. یا اول اصلا مشتبه یارو خار مادر کارگردانی دیگه به خدا. یا قرآن صدا میاد. گو خورده برو بیرون پدستک برو بیرون. صدا چی؟ چه سوختن اینجا؟ Yes, fuck you. هر جا میری چی؟ در رو پشت سرت ببند. فرین اینقدر منطقه رفتیم و مکان رفتیم و استوری زدیم که اصلا نفهمیدیم کجا هستیم. از اینجا اومدیم که ما از اینجا اومدیم باید بریم پایین. خب که چی الان فلش زده اینجا خاک تو بکنم. نه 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 برو اینجا جا راه عزیزم. فقط همینطور میریم معلوم نیست کجا. اینجا بزنیم آواز بینیم. My path was blocked. I had to find a way through. The lights would help me. این اوکی شد جدی. به به. نمیدونم البته اگه اینجا یه لامپ روشن باشه امیدوارم که روشن باشه. بله روشنه بچه ها. حالا
اینو میگیریم ازش، میریم اینجا دوباره میزنیم. حالا این دوباره ازش میگیریم. خب حالا برمیگردیم اینجا، اینو میزنیم. حاجی سر این دهنم سرویس شد، به خدا خدا کنه این کار کنه دیگه. حالا اینو میزنیم دوباره راه باز میشه. خب باز دوباره اینو میگیریم ازش، اینجاست. خب حالا راه باز شده دیگه اینجا، ایزی. نور منظورش کجای نور؟ نورمونم برداشتیم. ناموس. بکش اینا رو دیگه. بالاخره تونستیم اینجا رو اوکی کنیم. end of the line. این لایت رو خاموش کنیم، سایه ها نیان دنبالمون. حالا آها یه استوری دیگه هم اینجا برای خودمون داریم. end of the line. یه استوری البته نداریم، یه لوکیشن دیگه داریم فقط. هنوز یه داستان دیگه نداریم بچه. خب حالا صبر کن ببینیم اینجا راهی اگر نیست بعدش باز میتونیم که داستان رو تغییر بدیم. حالا واسه همینجا یه داستان رو تغییر بدیم کو ببینیم الان مثلا خب ما همونجا بودیم دیگه، باید بریم یک خورده میگه نزدیکتر اینجا باید بریم مثل که اینجا. خب بیا الان چی میشه داستان؟ چه تغییری میکنه؟ آها بریم بین امسا دکالت. خب حالا اینجا تغییری که کرد راهی هم باز شد یا نه؟ شاید این راه باز شده باشه. هلن ویک نکنی برام. خب حالا صبر کنیم بریم اونجا باز یه سری داستان دیگر رو سرهم کنیم ببینیم اونجا چه اتفاقی میفته. همینجا این دفعه میزنیم میسینگ ایجنت. خب میسینگ ایجنت که همونی که اولیه، هیچ کار خاصی نکرد. find the subway station. صبر کنیم این مردر کالت هم بزنیم. ها این درست شد. Witnessed something here that made him run scared. Whether the summoning ritual had been a bona fide supernatural event or the mass psychosis of stark raving lunatics, it didn't change the facts. The cult was messing with things no one should mess with. The ritual was a vital part of حالا یه داستان دیگه داریم. حالا باید دوباره برگردیم فکر میکنم. ما الان یه داستان دیگه بهمون اضافه شد و حرکت اصلی رو انجام دادیم. آره
یس، این داستان اضافه شد. حالا من فکر میکنم باید برگردیم اونجای اولمون. بذاریم اول اینجا رو داستان رو تغییر بدم به ایجنت که این راهمون باز بشه. خب حالا برمیگردیم اون سر جای اولمون و اونجا باز داستان رو تغییر میدیم، احتمال زیاد فیکس میشه. وقتی لامپو میزدی چی تغییر میکرد؟ قطعات باز میشه، اتفاق خاصی نمیفته، ولی بهتره که لامپامون شارژ داشته باشه. حالا میریم اول یه سیو میزنیم و خب بچه ها قرار کجا بریم؟ آها، من آخه چون اینجا رو قطع کردم و فرداش اومدم بازی کردم، فردا شبش، الان فردا شبشه دارم بازی میکنم. ما اینجا رو باید برگردیم اون سر سکانس اول توی تونل و اونجا یه حرکتی انجام بدیم. یه داستان جدید آوردیم، میخوایم اون داستان جدید رو توی اینجا امتحان کنیم و ببینیم که چی دستگیرمون میشه. خیلی اوضاع جالب شده، هر قسمت یه چیزی جدید اضافه میشه. واقعا من که دارم عشق میکنم، اونایی هم که بازی رو میبینن قطعا دارن حال میکنن، چون بی‌نظیر این بازی و از نظر منتقدا شد بچه ها بهترین بازی سال 2023. در جریان باشید. اینجا باید میرفتیم پایین، نه؟ اینجا این ذره خطرناکه به نظرم. من لحظه امکان داره که یه جامبسکری چیزی بزنه دهنمون سرویس شه. بعد از اینجا باید میرفتم کجا؟ اینم که صدای چیز بود، خود کلانتر بود. آها همینجا بود. اینجا بچه ها داستان جدید میدیم به این و احتمالا این خبرهایی میشه برام. من فقط این رازه رو نتونستم کشف کنم، این چیزی باید باشه به نظرم، نمیدونم. خب حالا میریم که داستان رو تغییر میدیم. بله end of the line. این داستان اینجا نبود که بابا، اینجا بود. نه استیشن هم نبود، اینجا بود. بله بیا. یا ابرفست بک فرا کن، بکن خوردمون دارک بلیس. نباید این کارو میکردیم الان؟ این چی شد؟ من نفهمیدم. فات ما این کارو نباید میکردیم و انگار یه جوری گیم آور شدیم. او شت من اینجا رو نمیفهمم. حالا باید چیکار کنیم مگه اینجا؟ فکر کردم با این حرکت باید درست بشه. من همچی میخوام یک بار دیگه امتحان کنم ببینم. خب که ما همین کار کردیم ولی به فنا رفتی که. ها باید از اینجا دور بشیم، مثل که این کاری که انجام دادیم ها. نباید بریم تو. اگه بریم تو فرار کن دیگه، راه فراری در کار نیست. فرار کن
ما فرار میکنی، فقط فرار کن. یا اول پس پشت سرمونه. برو الان، برو پشت سرتو نگاه نکن، برو. یا اول پس اومد بگیرتمون. آها ما رو بزنی، ندیدم داشتم برو تو لام از سبون. برو همچنان باید فرار کنیم. سیف میخوای شو. این الان میاد تو یا نه؟ نه دیگه اینجا نمیاد، اینجا نمیتونه بیاد. مثل که رفته دیگه. اوه شت. The tunnel was open now. I could get through. اوکی. حالا تونل باز شد دوباره. این دفعه از این ور گرفتمون. خوب شد از اینجا آمد. الان بیاد دنبالمون فرار کنیم یا چون به نظرم پشت سرمونه، روبرومون نبود دیگه. I couldn't hear the dark presence. It was gone. The tunnel was open now. I could get through. موزیکش خیلی رو اعصاب بود. ترسناک به خدا. لای تو میبینی چه خوشگلی برابر میشه؟ ریل تایم سگ این رو همه شد. خب راه تونل بسته شد و حالا یادش اومد. میگن الان ویک حوصله سربر و اونجوری. با این بازی امضای خودش خاصه، شبیه این بازی هیچ کجا پیدا نمی‌کنی. واقعا اینجوری در موردش حرف نزن. خدا رو خوش نمیاد، رمندی رو خوش نمیاد. خب یا ابوالفضل پشمام اینجا رو. یعنی از هر نظر این بازی حوصله سربر باشه، از نظر هنری 20 از حالا اینجا دقیقاً یادش داره میاد شبیه سازی اون جایی بودیم که با ساکا بودیم. Something had shifted. I felt an overwhelming closeness to home. An FBI agent? Who are you? رسید به اینجا الان بچه‌ها. فهمیدی اینجوری به هم دیگه مرتبط شدن این داستانا. خیلی قشنگ، خیلی قشنگ. This is Alan Wake. I'm trapped here. The dark place under Cauldron Lake. Cauldron Lake. Who are you? I'm trying to escape. ساکا اینجوری نجاتش. من حرف نمیزنم. I'm in danger. The dark presence. Help me. Please, help me. I could sense it. I was closer to home. خیلی قشنگ به هم دیگه گره خورد داستانا اینجا. احسنت. Something had changed outside Parliament Tower, where I'd lived with Alice. It was out there, waiting for me. خب این پارت هم تموم شد. موزیک داره که بچه میگن که این موزیکاش کپی رایت داره و یوتیوب نمیذاره شما اینا رو بذارین. نمیدونم، من فقط موزیک رو قطع میکنم و فقط این نوشته‌هاش رو براتون ترجمه میکنم.
شرمنده‌ام که از این موزیکای بی‌نظیر بی‌نصیب میمونیم. خودتون البته اگه سرچ کنین موزیکا رو پیدا میکنین دیگه، فقط زیرنویسش من میکنم. فکر کنم در نقش ساکا بشیم. نه حالا گفته go to back to apartment، باید برگردیم به آپارتمان. از کجا؟ چجوری آخه؟ Who was writing who? Who was writing this poem? Me? No. اینو پس کی نوشته؟ اگه تو نوشته کی نوشته؟ باز دوباره از اینا. Stepping to the murder site, I'd felt it hanging in the air. A meaning, the violent emotion of the act, like a cloud of wrath. The dead eyes of the victim staring at something you couldn't see, and yet making you aware of it. Something that soaked into this place on a molecular level, overlapping with your meaningless existence. Regression to something you had managed to forget, marking you, taking you for a ride, making you crazier. من فکر میکنم حالا ما از همون سرچشمه، اون درخته توی جنگل بود که ساکا رفت توش که با ناتینگل جنگید، باز فکر کنم ما الان میریم اون تو، میایم بیرون. نمیدونم واقعا هیچکی نمیدونه، اینقدر که داستانش غیر قابل پیش بینی و خفن و جذابه نمیشه چیزی رو فهمید. فقط چیزی که هست، ما اینجا دیگه کارمون تمامه با این قسمت مترو. لامبازی داریم حالا. یه لامپ دیگه هم ور میداریم اینجا برای خودمون. 3 تا شاش. اوه شت. این که همونه. بارون گرفته، صدای بارون که میاد، ولی یا ابرفس اینجاست. همه چی فرق کرده، اصلا اینجا نبود. رفلکس رو میبینیم روی آوا، یعنی اتمسفر رو ببینین به خدا بی‌نظیر. زنگ میزن آقا. باجه تلفن دوباره داره زنگ میخوره. پوشو برم. Hey Alan, thank God it picked up. I thought I lost you again. Who are you? Why are you helping me? Did you go deeper to the overlap? Are you talking about the murder site? Yeah, I did. That's fantastic, Alan. We're closer to getting out. We're making progress. یارو معلوم نیست داره گول میزنه، اینو نمیدونم.
Parliament Tower? To make sure she really got out of the dark place? Well, of course she got out. That's why I'm here. That's the whole goddamn point. Be very careful, Alan. اوه میگه بری Dark کیف. presence is stealing from you. It can already manifest as your double. Scratch will come. Wait, hello? Oh shit. اینقدر که تو این بازی اوشت گفتم کان تو زندگی اینقدر نگفتم به خدا. مجسمه خیلی مشکوکه. همه چی مشکوکه تو این بازی. اوه صدا میاد. آها همینان دیگه سایان. بعد میرفتیم تو برج. باز اینجا یه رشته داستانه دیگه. The dark place. اینجا اومدیم تو dark place. The writer. Maybe he was a victim. The cult, using his words. Or maybe he was the monster behind it all. Either way, Alice Wake, his ex, she knew things. It was there in her art for all to see. A cry for help. The darkness she'd witnessed. And that put her in danger. Was Alice here? In the story? الیس هم توی استوری آورده. خودش فکر نکنم این کارو کرده باشه. این زندگیشو واسه الیس گذاشت. از بذار نگات کنیم. اوه خدا کنه چیزی اینجا سر در نیاره. خدا رو شکر آمادگیشو داشتم بچه ها. هانتینگ. اوه این قسمت Alice's photo equipment set to go off when the door opens. استودیو عکاسی بوده. اوه این خونه عجیب غریب خطریه. این خونه عجیب غریب خطریه. مرگ پدسته. خود الیس بود اینجا. شت اینجا ظرف شکسته شده. Alice. اینم که عکسای الیس بچه ها. پیک فوتوز فور. This is a photo of Scratch. How did Alice get this? Is he stalking her? خوشگل بوده الیس اینجا. خیلی دوست دارم بدونم چی میشه آخر این داستان. آرام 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 حیوان. This is the door to my study where I wrote my books. اصلا همون رو دونم برای چی بر نمیداره. خونه خودمونه دیگه نه؟ خونه خفنی هم داشتیم. لوکیت مموری کارد رو باید پیدا کنیم بعد بیایم اینجا فیلمش رو پخش کنیم. ببینیم که اوکی پس ما الان باید بریم دنبال مموری. شت نمیدونم چرا به اینجا حس بدی دارم به این خونه. بیرون نمیشه رفت. نه نداریم آقا مموری کاردی نداریم. گفته لوکورالیسوکی ما از کجا آمد؟ نردبونم آخه هیچی نیست که اینجا هم که
کجا دنبال مموری بگردیم؟ اوه الان چه اتفاقی میفته به خود جون مادر. تو اینجا نداشتم چی ما که دیگه این الان خونه رو همه جوری گشتیم که مموری کار از کجا بیارم. میگم که در خوف ما شاید از توی این برداریم مموری کار رو نه توی آسانسور هم که اصلا نمیشه رفت. پس مموری کار همینجا هست. ما کوریم لازم نیست اینجا چه فاسی کنم میدونم چجوری مموری کار بیارم. بودش من توی یخچال گازونی مموری کار نمیذارم. آها اینجا هست بابا کور Alice's memory card. کور وید کور پارت 1 بذاریم توی این ویدیو رو ببینیم چیه. الیس چه خفه. When I was younger, photography was everything to me. I moved to New York thinking I'd make it as an artist. And then I met Alan. We had a good thing. We were both dedicated by our creative ambitions. The only difference was that Alan's work made money. He brought me work when he could. I took his promo shots, created covers for his books. I'm sure he forced his publisher into it. I was taking photos, just not my photos. And that gnawed at me. Things got complicated sometimes, but that's life, right? We loved each other. Then Alan hit a block. I brought out a meaner side of him. One I didn't like. I set up a trip to see a doctor in Washington. I didn't tell him until we got there. We argued. Things went wrong. And he was just gone. Drowned, allegedly. It's easy for people to think it was my fault. Hell, I do too sometimes. About 6 years ago, I started hearing noises in the night. Typewriter keys clacking. Voices. Alan was back. Haunting me. الان برگشته بودن هانتینگ رو؟ What the fuck؟ Then it got violent. It was Alan. And yet, it was a monster. He always did have anger in him. I set up cameras around the apartment with motion sensors and flashes. Now, when the monster comes, I turn it into art. What? My nightmares caught on film. And this Why? is the focus of my new exhibition. To show people the world is so much darker than they ever knew. I'm calling this exhibit The Dark Place. Alice. Scratch was terrorizing her. Why?
آرت آف آلیس ویک. رفتیم توی داستان همش اینجوری هم همیشه تعجب از این داستان. I sat in the writer's room and wrote a story. Initiation. To project myself through the dark place, to look for a way out. The story had brought me here, brought me nowhere. Looped me back. I was writing the story. And in the story, I now stepped into the writer's room. یه جوری تو لوپ گیر کرده. But there was no one here writing it. بازگشت. خیلی عجیب شد.